دوستا و خمای گل سلام از ما افتام تا پریده بیتری کیمرمم کسته لوست ما کوشش نمیر کسته تست جور کنم مگر روی مکمل تنیستم در پیشنه ویدیو کسته ما درباره غیرت کسته گپ زدم و کوشش کردم تعریف زور کنم منیزی کسته هم که وعده کرده بودم ما کوشش منم که درباره چالنجزی که برای غیرت زنای حضرت درباره زو کسته گپ دیم پیش از اینکه ما درباره گپ دیم ما لازمی خیالم که یک مقدمه بیدم برای که برای تفهیم موضوع آسان شونه و مقدمه چیز است که ما دوتر دور زندگی نیکیر کسته ما میتونه بگی که در آنلاین کسته اقتصادی توجه هست یعنی ما کسته اکانومی اف اتنشن یعنی مطلب برای اینکه برای جلب توجه کسته برای جلب توجه مردم کسته و برای ازنا کسته یک بسیار کسته شدید مقابل است و از خاطر زی چرا که ما منی هم کنزیومر شسته هم مطلب کسته چیزی شسته مطلب پرودیوسر شسته یعنی مطلب ما هم جنریت منی بزمزو خاطر منی میدان نه صرف برای توجه حاصل کدو کسته بسیار کسته سخت مقابله است بس مردم کسته برای توجه حاصل کنه دیگه یک بلوک کسته کارامونه مثلا کسته عالمو بل مایر مطلب دو تقسیم کنیم دو طریقه است که مطلب تو میتونی توجه حاصل کنی خب یک طریقه است که تو مطلب در توری کمال خو منی یک طریقه است که تو در توری بی کمالی منی این در توری بی کمالی شما خبر هستن یک طریقه است که تو مطلب کسته جسم خور کسته نمایش بدی یا فرم مثال کسته اوت پټانګ والا کسته حرکتا کنی یعنی مطلب مردمار کسته دوده و مردمار کسته چنگاوشانو مثلا کسته لگویی کنو تخمره کنو مسخره کنو دانس کنو خلاصه انواع و اقسام مطلب کسته کارا کن که مردم بگینی بیوقوفی است و مردم کسته خنده کنه انترتینمنت باشه و گاسپینگ کسته ملاوشنه دیگه ای کسته حد بیکمالی است و است تمام آسان طریقه است و است تمام زیاد توجه هم حاصل منه امزو خاطر کسته برای اونایی که اعصاب شی ضعیف تر است برای ازنا کسته ایزیلی کسته مردم کسته هی طرف مورینه خاص طور پر ینگ والا کسته بچه و دختروی که ینگن نوجوانن اونا خودشون خبرن که علم ندارن دیگه تجربه زندگی کسته ندارن و قصد تایم تبال نداشتن که مثلا هنر حاصل کنن کمال حاصل کنن بزمزو خاطر لیکن توشنی منی مطلب پارتیسیپینت اکانومی هست دیگه حصه زی اقتصادی اتنشن خواسته دیگه بس برای که اونا توجه حاصل کنه بزونا کسته دمزو طرف امور دیگه فرمسال کسته خودخور نمایش کنو یا فرمسال یلگویی کنو یا دیونگی کنو دیگه مزو خاطر کسته حالی خودشم خبر استن منی زی دور کسته تو باید اعصاب آهنین داشته باشی واقعا اعصاب آهنین داشته باشی که تو کسته سلیپ نکنی مطلب برای توجه حاصل کدو کسته تو پیش تو یگو چپکاری نشنه بسیار سخت مثلا در زی دور کسته بزمزو خاطر برای زی که تو اعصاب آهنین داشته باشی اونایی که اعصاب آهنین داره خودون خونگانه لیکن اونایی که اعصاب آهنین نداره خود خبر تام مردم یک رنگانیه دیگه یک بلوک مردم کسته اعصاب شی بسیار بریگ است دیگه اونا مثلا کسته د قراری شکننده دیگه د قراری کسته میده میشه بس اونا کسته برای یک قطره توجه هم کسته اونا یک بلوک کارا کسته مونه بدمزو خاطر مت که ما گفتم اولادی ریزه کسته خاص طور پر ریزه دخترو ریزه بچه کسته بسیار کسته مطلب کلانام کسته میتونه یک بلوک کسته که اعصاب چیزا نداشته باشن شکننده داشته باشن برای کم توجه کسته الټه کاری کنه لیکن شکار ازی کسته اولادای ریزه کسته خاص طور پر زیاد کسته میشه و دیگه همزو خاطر دیگه در مقابل ازو کسته ما میخواست مزید تفصیل بگم لیکن ما در مقابل ازو کسته دیگر هم بگم چرکی ازمو کسته هوا میخواست طریق شنه ما میخوایم تست بگم در مقابل ازو کسته کمال حال دیگه شما خودشون خبر ما لازمی نیست که ما شما رو بگم شما خبر لیکن ما کسته چند دنیش نام شماری مونم تا که مطلب برایشون کسته واضح شنه که مطلب از ما کسته چیز است برای ازو کسته شما خبرین مردم که توجه حاصل نه اونا هنر کسته نمایش میده مثلا برای خاتونو خودشون خبر استن که اقتصادی معاشره کسته کلان حسیش کسته دمنی خانه یعنی خاتونونه یعنی طرف کسته مودرو توجه نمیدی همز خاطر مو کسته وقتی که گبی غیرت رمیزنی یعنی چیز را کسته مو کسته زغول کسته میس مونیم همز خاطر ما موضوع از ویدیو کوشنم که غیرت خاتونو حاضر باشه چالش چرکی منی خانه کسته استام کلان اقتصاد چی شما خودشون خبر استن خوراک غذا یک کلان حصه اقتصاد است و د اختیار خاتونو منی خانه کسته صحت استام کټه کسته تعلیم تربیت او کسته خاتونو است خود خانه مستن کسته آسایش خانه مستن شما اینتریور دکور خانه رو توکن هر انواع و اقسام وسایل که شما منی خانه پرده و لالنچا و قالین و الماری و خلاصه کسته انواع و اقسام تزیین و آرایش کالا کسته پوشاک دگیری خاتونو است
دیگه تو کنو مثلا می تمام ازناک است اینخ بسیار کلان حصه اقتصاد است که استمانی زو خاتونوی و خاتونو بسیار بسیار هنرمندند در مامزی تمام معاملات است و همزو خاطر کست ایناک است میتونن منی اقتصادی توجه کست پازیتیو برن و شرطی است که خاتونو خودون چی کست یک سیستر هود کست جور کنن یعنی مثلا کست از پشت خوارای کست سپورت کنن تحفظ کنن پس پشتی باشه نه مثلا کست سیستر هود مو دیگه خواری یک انجمنی که مطلب خوارا تمام قوما کس دختری قوم تو خیال خوار که منی دنوانی ارگنایزد که بای تو بای بزمونی خب ما کس بل مثال بدم مای طرف کس مزید کس طرف از مای دیگه تو خنال مثلا کس یک بلوک مردم اینا مثلا کوکینگ شما خود چون دیسا میلیونز کس مردم چیز دارن مردم است که خانه جور نه مثلا ما کس یک دختر انگلیسی کس تو مقدم که مثلا نوجوان دختر گفت ما خو ما میخوایم کس خانه جور کنم ما قصیخ کس میره بیان خو ما میخوایم خانه خرید خانه کس ارزان دیگه لیکن خانه فول در درون چی بروشی فول تبای دیگه قابل ششتونی است دیگه اون کس ده $1 کس او خانه رو میخره خاطر از که او فامیلی ولایشی خوش داشت خانهش کس محفوظ باشن لیکن اونا خودون چی وسایلش نداشتن که رجوع کنن خود مو متوتر ده $1 کس سودا نه لیکن این خانه کس تو دیگه رینوویت کوبره صوت کس بازو دختر که خوش کست جور نه دیگر روز کسی خود جور نه که ما این خانه کست چطور منو پروگرس زور کست ما خالی استوری زر تست کست ما بس باز چالنجز شیم گنا مردم ما هم خود تو کنه که خانه چطور جور میشه دیگه قصه زور ما امروز نیش جور نه روزنیش جور نه بس خود چم ویدیو کست جور نه چالنجز خور مگه باز جای کست بس مردم کست نه صرف مشوره میده خو نه ترکانین بس مردم که ارجای میگن خو نیش پیسه نداره کمزوری نه دونیت نه لا برش کست بزرگ کست مدد نه تو مطلب یک ساده دیگه مردم است که تجربه خورم شما خبر است ناجیگو باکولو است که عام انسان است وقتی که مثلا ریتایر میشه اونا کست ما تجربه کست مگه خو ما مطلب منی لایف خو تعلیمی والا چی غلطیاں کدی مثلا کست اقتصادی والا چی غلطی کدی منی فیملی والا مو چی غلطی کدی منی تربیت اولاد چی کار کدی مطلب منی آرسی کست مو چی غلطیاں کدی زو غلطیاں مثلا یک چیزی که تو د 50-60 سال یاد گرفته تو میگه ما منی 10 منیت 15 منیت 20 منیت کست مردم آرام کن تو خونو مطلب تو تجربه کست مرد باز مردم کست شما خبر استن در میدانی تعلیم کست مردم کست یاد میده یک لوک چیزا کست دیگه باز مردم کست گاڑی جور نه گاڑی کونر کست مگه ما خوینی خرابی در ماینی کست جور کدم خودم خبر نمی تمام چیزا کست به هر حال ما نمیخواد تفصیل بگم شما خبر استن تمام از چیزا کست کمال شما ده هنر تجربه علم تو را تجربه تو را هنر خور کست در ترویزو کست تو در میدانی اکانومی اتنشن کست تو چیزا منی دیگه همزه خاطر چرا که میدان که بسیار سخت است و آدمایی که در میدان کمال که استماعی اونا اکثر مردم است که تجربه داره علم داره سالها تیر کردن که یک هنر که چیزا کردن نه مثلا ما مثلا یک آجی روش کردن مثلا آجی خود خبره که ضعیفه دیگه لیکن اون خونه فروشی و چیزی که مور لنده میگی سامانه لندر که جمع خبر است نه فیبریک خبر است نه تا کپڑا است کدام خوب است کونه است به شکل لیکن خوب بندل کدام اونار قچی نه درویزو که است پرده جور کنو کمبل جور کنو چیزا جور کنو دیسا میلیون کسته یعنی گاجیره دیسا میلیونز کسته و چیز تو هنر شسته در هنر خود تو هنر توجه مگر چیزی که مطلب نوجوانان میتونه یک دناجی کسته منچر که د بنیاد هنر د بنیاد توجه خو نالما ایدو تقسیم بندی کردم که مثلا تو میتونه توجه کی بگیری د عنوان یک کمال د عنوان کسته بیکمالی اردو طرف علی ازرگو کسته شکایت چی منی چیز است که بیکمالای ازر کسته یعنی خاص طور نوجوانان کسته اونا د منی ټیک ټاک و د منی سوشل میډیا کسته اونا درو معاشری ازر درو اونا طرف مبره همین شکایت درو شما میگن رهبریت معاشری ازر کسته اونا مبره بری ازر کسته استام کټه مسئله کسته درو اونا جور میشه وجهش چیز است وجهش خاطر است و مردمایی که کمال دارن یعنی شما خود خبر ازر خو ماشاءالله کسته دختروشی گاینه زمانه خونی ماشاءالله کسته تعلیم یافته دختری ازر پور است مثلا د حساب هزارها دنه کسته مو کسته ماسترز داره د حساب صدها دنه کسته شاید مو کسته پی اچ دی هولدرز داشته باشه د حساب هزارها دنه کسته انواع و اقسام هنر دارن انواع و اقسام تجربه ها کسته دارن پس لیکن منی معاشری مو کسته مو بریز نه کسته گنجایش جور نکد بریز نه راه جور نکد دیگه اگر فر مثال اونا ازرگوی دختروی که کمال دارن هنر دارن تجربه دارن علم دارن اگر اونا منی میدان باه بزی دخترو کسته خود به خود از منی میدان پس میشه اونایی که کوشش نتروی بیکمالی کسته چیزا کنه دیگه همزو خاطر تجویز زمایی است برای حل از کسته و غیرت
i دختری آذرگی که چیز مونه که اونا بگیر تو کنین تیم که درو بله دختری آذر که بله زنی آذر که سوالیه نشان می منی دو سه روز شما که وش کردن اتکش که غیر اقوام خاص قصد مونه چرا که خودون چون خبر است که اونا زری قتل عام که نتنست یا که مطلب زیر سرپرستی حکومت که یا اونایی که منی حکومت است شموش کنه منی علاقه شم که شراب و انواع و اقسام نشر ورد که نوجواناشم خراب کنه یا که است پشت دختروشم گرفته از پشت ناموسشم که گرفته کوشش که دختری آذر که بدنام کنه تو کوشش نکی شخصیت دختری آذر که میده کنه تا که مطلب آذرگو او قدر مطلب شخصیت چیزش نو قدر مطلب چیزا باشه که مردمان نرکسته ارزش فول زیروش ارزش که فول ختم شده دیگه منیزی پروپاگاندا بازی انو بدقسمتی نوجوانای ممکن است منیز که شامل میشه اونام که خلاف دخترو که پروپاگاندا نه و که عزت نفسی سیاسی آذر که کرتا مجروح منه که یار مون قص پیسه خرج نی دخترو مونتر بعد انتر بعد خال مطلب ما گفتم که بیکمال کس یک چندن است از خاطر او بیکمالا لیکن چرا که من اکتیو هستن معلوم میشن دیگه از خاطر او اونایی که صاحب کمال است اونا که است تایپای بازم زو خاطر ضرورت دی وقت است که آذر که است هم از لحاظ علمی کم نیه دختر آذر گفتم که دختر آذر گو ماشاءالله صاحب علم دختر صاحب تجربه صاحب کمال که است اکثریت یک گول آذر که است و گاینه زمانه هم نه که بگی تو فقر باشه اینی مطلب شما اندازه دین یک زمان آذر 40-50 سال پیش که آذرگو پیسه نداشت وسایل نداشت آبادیش که فول کم بود اونا مطلب برای مسائل که مثلا یک اداره جور کردن مثلا ما نمیگم مطلب که دنوان مثلا اونا یک زمین گرفتن یک بیلدینگ جور کردن تنظیم به هر حال دیگه تو کو مطلب او زمان اگر مردم قد کم وسایل خود تنیست یال خو یک کرته میتونه خاص طور پر خاطر آذرگو کی قسم مثلا که پیسه که دبلی هر چیز که خرج نن شما اندازه دن برای کالا و برای چیزا که در نظر از ما باید که در میدان او دخترو آذرگو که صاحب علم است ای مطلب مو کامنتری منی گپ که میزنی خالی بچه‌ونه بدقسمتی علما مجبور استم گپ دیم چر کی الان که ما بچه‌ایم باید که ما گپ نزنی که چر کی از گپ نمیزنی دیگه علما خود خورده دان بلا باید بده ما که باید این که گپ دیم به هر حال امید نم که مطلب دیگه هم که در میدان باید مریض که گپ دی خاص طور پر ذاتی سیاست را که ما مگر دخترو که بو فهمکیار مو یک ریزه حسی خاص پر نوجوان دخترو مو که ولنریبل است دیگه اونا که توجه میخواه و اگر او توجه را یکودن بچه و ده یکودن بچه بلوچ ده یکودن چیز زیادت علم مطلب اراده غلط کسته میتونه خو حالو گفته شما کسته کرو سوشل میڈیا دور جگرو چمک چلوی گاڑی خنی شده یک رستوران کسته برد یک چیزا کد یا فرم مثلا گو گیفت میفت کدت خو یک بلوگی گفتم که مطلب تمام کسته شخصیت اعصاب آهنین نداره بعضی آدم کسته قد یک قطر ریزه توجه کسته و سلیپ من دیگه ای کسته بالکل مثل دام مری دیگه شما خودتون خبرن قصه دام رجال شما میخواین که گو پرنده که شما شکار کنی دانه میندخته دیگه ولی پرنده دیگه از بس که توجهش صرف دانه رو وشمونه او کسته دام رو کسته وشنمونه جالی که دمونیزو کسته پساو مش از واد ولال شدنیه اور کسته شما چیزا نمونه اور نمیفهمه دیگه متر کسته شما انسکت شما کسته کم که هنی که میره مطلب کم شهد که میره د پس پشت زو تریپ شره دام شرکسته نمیگنه و چی موضوع کسته صرف امو هنی کسته میگنه صرف امو اصل رو میگنه امزو خاطر کسته مور که اصل خوردو لیکن خودش کسته گرفتار میشه اینجا کسته دختروی که اعصاب شی ضعیف است یا بر مثال کسته شخصیت ضعیف است یا مطلب کانفیدنس نداره مطلب کمبودی شکار توجه است او را گو کس که مطلب شیره کم که توجه داد دیگه او کسته تو من وزه مور چیز را تو من او کسته بینیر تو من چیمار تو من میار تو من قدر تو من قوارر گفته وطنی از مو کسته قوارر کسته تو من نقش نگار شکل را تو من یا فر مثال جلبلخ گاڑی شر تو من جلبلخ چیزش تو من یا فر مثال کرده رستوران مو برای مثلا سر گاڑی مو برای رستوران مو برای اونو چیزاش تو من یعنی او چیز میگن صرف دانر میگن دام کسته نمیگن نمز خاطر خور هنی تریپ مگه دیگه امزو خاطر خور دام است دیگه امزو خاطر برای زو کی اونو چیزای از مو کی ولنریبل برای زو کسته باید پروتکشن ازو بعض اوقات از وسی کوابه کسته برو بدره از وسی چیزا برو بدره امزو خاطر کسته باید اینجی خاتونو باید دخترو از مو کسته میدان باید اونایی که صاحب علم صاحب کمال است صاحب چیز است اونایی سیستر هود کسته که دول بیره یک سیستر هود که داشته باشه که
خو خیال خوارای خمیلی خوارای مو کسته کی هنر ندارم هنر کسته هنر یاد دادنی دو خوارای مو کسته کی مثلا کسته تجربه ندارم هنر کسته قد تجربه کده اونایی که علم نداره منی علم شکسته اضافه نی و برای زوم زرد اداره داره زرد اداره داره که خاتنو از کو کسته باید اینجا باید فند ریزینگ کنه اونایی که با کمال است فند ریزینگ کنن دعوت بده دیگه شما خودشون خبر هستین یک گنگوشتری تلای خورگر خاتنو از ارگو کسته بیده برای خوارای کسته اگر من دونیت کنه در نظر شما چی قضا هر دختر از رای گنگوشتری تلای در دور از مو کسته دیگه علی فرمسال کسته همین قصد که شما کالا دارین کالای کسته که یک کلانی سیش کسته شما دونیت میتونین سینلای کنه کسته شما میتونین پیسه آزر پیسه کم نداره نسبی آزر کسته بعدش ذات زنه اینا اگر بخوای بسیار زیاد وسایل کسته آزر گو جمع شما نظر نظرات آزر کسته اندازه دین دیگه مزو خاطر او چیز که ارزشمند همونطور که ما گفتم برای حضرت سجاد امام سجاد علیه السلام کسته برای زو کسته غیرت زو کسته چیز مو گفت مطلب مو گفت تو کسته منیزی یزید دور خو زنده بود به شکل که اون گفت او چیز که برای ما ارزشمند ما برای حفاظت زو ما منی فسادا خود خو نمینداخت ما برای زو خود خو وقف منم یا علم کسته ذات سیاست از مو کسته غیرتی دختری حاضر میسته که خوارای خور کسته نیلن که مثلا کسته اونا بور دام شکاری دام شدن یا اونا کسته طرف بیکمالی بوره اونا کسته هم کمال خو چیزا کنه بس برای زو کسته شما اداره کسته ضرورت دارین اداره ضرورت داره که زنا از گو کسته خودون خو اداره جور کنه که مخصوص آزره باشه او دختر او خاتونوی که مثلا کسته به سرپرست است یا او خاتونوی که به خانمان میشه او خاتونوی که ناجور میشن او خاتونوی که مثلا کسته اقتصادی طور پر چیزا میشن از پشت کار کسته میگشتن او دختروی که شکاری جلب توجه میشه یعنی تو هر عمر والا که تو تقسیم منی هر عمر کسته خود یک خاص ذریعه داره نونوا زیاد داره ولاتای ریزه اسکول زیاد داره اونایی که اسکول مورد کالج عمر کسته یونیورسیتی لیول تو پروفشنال لایف شی دوران آرسی کسته پیش از آرسی بعد از آرسی دوران اولاد خلاصه کسته بعد از اینکه مثلا تو پیر میشی در هر لحاظ کسته تو مختلف اوقات تو مختلف کسته ضرورت دارن ضرورت توجه دارن ضرورت همکاری دارن ضرورت سپورت دارن در نظر از ما که دختروی از ارگو کسته ضرورت داره که باید در میدان باید خودون کسته ثابت کنه هم برای قوم ثابت کنه هم برای غیر قوم ثابت کنه تو که زنی از کسته واقعا غیرت داره او چیزی که ویلیبل چیزا منه از پشت خوارای کسته نه خیال خوارای میله وزمزو خاطر در نظر از ما کسته می سیستر هوده که ما در او گپ میزنم زرد ازی اتر ارگانایزیشن است که زنای از گو کسته خودون شروع کنن دخترای از شروع کنن و خیال خبل تربیت اولادای ریزی خور کسته بیل بعضی از مو کسته مگیار خاص طور پر به قسمتی کسته مذهبی طبقه از ما گمی که خاتون ورته سر چادر دادی و د خانه پټ کدی و نه کسته نماز خواند ای کسته حل مسئله نه هی حل مسئله نیست چرکی دخترور کسته اون بنیادی مسئله که توجه اونر توجه حاصل نمیشه اونای دزی دورنا گوشنه توجه بس اگر تو بیشه گوره ده امام بارا برده سر چادر بدی نماز بدی تربیت بدی چیزا بدی لیکن اون کسته بله اینستاگرام یا دبله چیزا و دختروی بچای دیگه که مثلا کم نقش و نگار کم خوبه یا کم پیسه داره کم چمک چلو که نشود توجه که ملاو شد اونا کسته د قراری اگر اعصابش مضبوط نبود شخصیت ضعیف بود د قراری کسته و طرف مورخ باوجود چادر باوجود نماز و باوجود حجاب و باوجود چیزی شکسته پس او چیز که اصل مثلا ما باید فهمی که او کسته توجه و توجه کسته تو چطور حاصل نه بیکمالی یا تو توی کمال کسته روی طرف پس باید معاشره از مو کسته کمال را کسته چیزا کنه نه برای کمال کسته طرف بده که خود دخترور یاد بده که شما توی کمال کسته توجه حاصل کن و برای از کسته دخترو هی که دخترو کسته سپورت میکنه و گفتم که میدان سخته توجه حاصل کدو سخته لیکن خاتونو اگر در صورت اداره و ارگانایزیشن و چیزا که باید خوارای که سپورت کنه هر کاری که اونا شروع منه هر کوششی که اونا منه خوارایش سپورت کنه لایک کنه شیر کنه گایड کنه برای جور کدوش برای یاد دوش برای هنر جور کدوش برای چیزیش کسته که استادش نه سپورت کنه امو کمبودیا کسته پورا میشه یک کلان مثلا تو از مو فول هوا کسته در طریق میشه بیتری چیزی هم کسته داون میشه مزید گواه داشتم لیکن فی الحال می کسته کافیه در نظر از ما دوستا کسته ما میخوایم از شما کسته اپینین شما ضرور در زیباره کسته شما میخوایم خاص طور پر خوارای کسته ما درخواستم که اونا اپینین از خود کسته بگن در نظر از نکسته چی ما چطور کسته اونا میتونن چالنجی که برای غیرت دختری حاضر است غیرت دختری حاضر تیم چالنج شده هم از توی قوم شی
که اونا ناخون نشان میشه هم از طرف غیر اقوام که بلیز ناخون نشان غیرت دختر آذری تیم چالش شده و این چالش دختری آذر که چطور که قد از مقابله منه ضرور که ما از خوارای خود درخواست نکرده برای از اپینین بده. یک جهان تشکر.